بیماری اسکرپی جزو بیماری‌های عصبی است که در گوسفند رومن معمولا مشاهده نمیشه. سلام. امروز میخوام در رابطه با گوسفند رومن مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. سوالات بسیار زیادی رو از ما میپرسید که این گوسفند رومن چگونه گوسفندی است، از چه نژادهایی به وجود آمده و آیا در کشورمون میشه اینها رو نگهداری کرد یا نه، در کجا به فروش میرسه یا کجاها اینها رو در واقع پرورش میدن. سعی کردیم که در این ویدیو مطالب خوبی رو در رابطه با گوسفند رومن خدمت شما عزیزان ارائه کنیم. گوسفند رومن هم مثل سایر گوسفندانی که معمولاً وارداتی هستند، وارد کشورمون شدن، ولی اگر تاریخچه از این بخواید بدونید این هست که شرکت اینرا گوسفند بریتیون دوچر رو که اصالتا مال فرانسه هست و در منطقه بری فرانسه اینها متولد شدن و در اونجا زندگی میکنن، اینها رو اومدن با رومانوف ترکیب کردن و تلاقی دادن و حاصلشون شده گوسفند رومن که امروز شما اونها رو در کشور خودمون هم مشاهده میکنید. اما چه اتفاقی افتاده که اینها رو اومدن با همدیگه تلاقی دادن؟ برخی از خصوصیات که در گوسفند رومانوف بود اینها در ترکیب حاصل اینها از بین رفتن. مثلا ادعا میشد که گوسفندان رومانوف فرزندان و بره‌های ضعیف و ظریفی دارن، پشم ضعیفی دارن. اینها رو اومدن حذف کردن و وقتی که با بریتیون اینها رو اومدن تلاقی دادن دیدن که این خصوصیات حذف شدن و گوسفندانی به وجود اومدن به نام رومن که اینها در واقع که صفات برتری دارن، ژنتیک برتری رو دارن و تمامی عیب‌هایی که در هر دوتا، یعنی هم در بریتیون دوچر و هم در رومانوف اینها مشاهده کرده بودند، در تلاقی و در ترکیب ژنتیکی اینها از بین رفتن. اما چه خصوصیاتی خود گوسفند رومن داره که اینو خدمت دوستان من عرض میکنم. میزان قدرت باروری اینها بالا رفته، یعنی اینکه میزان باروری اینها در 2 سال 3 بار شده، یعنی در 2 سال 3 بار اینها جفتگیری رو و بردهی رو انجام میدن. میزان چند قلوزایی اینها رفته بالا، حدود اگر در نظر بگیریم بین 2.3 تا 2.4 میزان بازدهی تولید مثلی اینها بالا رفته. میزان شیر اینها متناسب شده، میزان پشمشون خیلی خوب شده. یک مسئله‌ای که اینجا هست، من در جلسات قبل هم در مورد بیماری اسکرپی توضیحاتی رو خدمت دوستان دادم. بیماری اسکرپی جزو بیماری‌های عصبی است که در گوسفند رومن معمولا مشاهده نمیشه و این هم پوشانی شده. مسئله‌ای که بیشتر در گوسفندان رومن مشاهده میشه اون حالت محافظت کننده مادری و بسیار قوی هست که در بین این گوسفندان دیده میشه. یه مقدار در رومانوف بود، در بریتیون هم یه مقداری بود. الان بعد از ترکیب اینها اون حفاظت مادری اینها بسیار بالا رفته. یه مقدار اون هیجاناتی که مربوط به گوسفند رومانوف بود کاهش پیدا کرده و ما در رومن میبینیم که گوسفندان بسیار آرامی هستند. کار با اینها خیلی راحت تر هست، شیرشون هم متناسب هست. در مجموع اگر ما بخوایم اینها رو بررسی کنیم گوسفندان بسیار مناسبی برای نگهداری هستند. و یک مطلبی رو من خدمت شما دوستان عرض کنم که نباید انتظار داشته باشیم که گوسفندانی که ما پرورش میدیم، اونهایی که خصوصا وارداتی هستن، حتما با سودهای بیشتر و قیمتهای سرسام‌آور اینها رو به بازار بدیم. نه خیر، همین که ما این فرصت رو پیدا کردیم و این وضعیت برای ما به وجود اومده که ما بتونیم 2 قلوزایی 3 قلوزایی داشته باشیم و بتونیم درآمد بیشتری رو کسب کنیم، این برامون کفایت میکنه. در واقع پتانسیل ژنتیکی گوسفندان خودمون رو بردیم بالا، میتونیم اینها رو با گوسفندان داخلی خودمون هم تلاقی بدیم و گوسفندان مناسبتر و بهتری رو داشته باشیم، چون هیچ کدوم از این گوسفندانی که ما خدمتتون عرض کردیم، چه رومانوف و چه بریتیون دوچر، هیچ کدوم از اینها در واقع دنبه نداشتن و خود رومن هم دنبه نداره. در واقع گوسفند بسیار مناسب، آرام، با گوشت، پشم بیشتر و اینها بیشتر برای پرواربندی اصلاح نژاد شدن و کار ژنتیکی بیشتر بر روی پشم و گوشت اینها صورت گرفته. البته سایر مزایا هم که در کنارش هست. اما اگر میشه اینها رو در نظر بگیرید، میشهشون بین 70 تا 80 کیلوگرم
وزن داره. اگر گوت اینها رو ما در نظر بگیریم بین 90 تا 100 کیلوگرم و در برخی از موارد که با دامداران این و پرورش دهندگان رومن من صحبت می‌کردم میگفتن که ما رومن هایی داریم حاضریم که اینها رو وزن کشی کنیم تا 120 کیلوگرم هم اینها وزنشون بالا رفته و مقاومتشون نسبت به بیماری ها بسیار بالا رفته. اینها مطالب بسیار ارزنده‌ای هستند که ما میتونیم از اینها در کشور خودمون هم استفاده کنیم و بتونیم سود خوبی از اینها بگیریم و درآمدزایی خوبی از این گوسفندان داشته باشیم. این خلاصه ای بود از گوسفند رومن و ترکیبی از گوسفند رومانوف و بریتن دوچر که دوستان سوالات بسیار زیادی در این زمینه داشتن. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید، سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در مورد گوسفند رومن سوالاتی داشتید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.